درود به شما عزیزانم، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. تو این قسمت از افکت های افتر افکت میخوام بپردازیم به افکت مت و نویز اند گرین. دوتاشون رو انتخاب کردم چون با مت زیاد کار نداریم. یه توضیح کوتاهی در مورد این افکت میدم و میریم برای بعدی. برای قسمت مت من میخوام که یه دونه رکتنگل ایجاد کنم به این صورت، چون اطراف رکتنگل رو باش کار داریم. شیپ لایر رو انتخاب میکنم، روی مت چوکر دابل کلیک میکنم. تو این قسمت شما میتونید با تنظیمات چوک کار بکنید و اطرافش رو تغییر بدین. یک مقدار من زومش میکنم که اینجا رو ببینید با اطراف رکتنگل ما کار داریم. اینکه شما میتونید از سافتنس انتخاب استفاده بکنید که بتونید حالا اون برار رو انجام بدین. قسمت جیومتریک سافتنس روی عدد 4 خب یک حالت نرم اطرافش داره، یک حالت اون نرم که دور استروک هست. ما میتونیم استروک هم نداشته باشیم، خب، و عذرخواهی میکنم به این صورت باشه. اگر من میخوام عدد 4 رو وقتی که میارمش عدد بهش میدم، میارمش جلوتر، میبینی که اون حالت نرمی رو میده و میاد به داخل. حالا بزنین استروک رو داشته باشیم، روی استروک بهتر میشه توضیح بدیم. اگر من روی 0 قرارش بدم حالت تیزمانند داره، و اگر عدد بهش بدم این حالت نرم میشه. هرچقدر عددش رو بیشتر کنم میبینید میاد داخل رکتنگل قرار میگیره. مثلا شما میخواین توی افتر افکت یک شیپ یا یک بک‌گراند همچین مدلی داشته باشید. دوباره انتخابش میکنم، اینجا یک مقدار جیومتریک رو بازش میکنم، یکم هم استروکم رو بیشتر میکنم که دیده بشه. همتونیم رنگ قرمز هم بهش بدیم که بهتر باشه، یکم کمترش میکنیم. خب میان تو قسمت بعدی چوک وان هست. باز از این قسمت هم شما میتونید استفاده بکنید. ببینید یک حالت تیر سایه زیرش میده، یه همچین حالتی که اطرافش رو هم میتونه هم کرب کنه هم تیز باشه که بخواد سایه بده. دیگه استروکش خیلی زیاد شد. قسمت بعدی گری لیول سافتنس، باز مدل اون نرمی و سایه رو بهتون نشون میده. یه حالت بود بهش داد به اطراف رکتنگلمون که توی فتوشاپ هم اینجور افکتی وجود داره. از این افکت میتونید استفاده کنید. روش کلیک میکنم، دیلیت رو میزنم. گزینه بعدی ریفاین هارد مت، بعدیش ریفاین سافت مت. خب گزینه بالا سختی حالا اون رکتنگل رو میتونیم داشته باشیم و حرکت رو انجام بدیم، بعدی سافت هست. روی هارد کلیک میکنیم، این قسمت فدرش رو داریم. فدرش رو هر چقدر ما عددش رو بیشتر کنیم اطرافش داره حالت فدر میشه و کرو میشه و محو میشه. قسمت کنتراست رو میتونین تغییر بدین، قسمت شیفت ایج رو میتونین تغییر بدین. ببینید قسمت ریدیوس چاتر رو میتونید تغییر بدین، این همچین کارهایی رو میتونید انجام بدین. قسمت پایین اموند و ردیوس و پایین رو هم میتونید جابجا بکنید، اون مدلی که برای رکتنگلتون میخواین داشته باشین رو ایجاد بکنید. روش کلیک میکنم، دیلیت رو میزنم. ریفاین سافت مت، باز این مربوط به نرمیه حالا اطراف اون رکتنگلمون هست و میتونید اینجا فدرش رو کم و زیاد بکنید. فدرش داره کم و زیاد میشه. کنتراست رو میتونید اینجا کم و زیاد بکنید. شیفت ایج رو در این تمام گزینه ها مثل همه تقریبا. امونت رو میتونید تغییر بدین، اون حالت هارد بودنش رو داره، این حالت سافت نرمیش رو داره. دیلیت رو میزنم برای بعدی. سیمپل چوکر، سیمپل چوکر رو هم اینجا چکمتش رو میتونید تغییر بدین، اینجا به حالت یعنی کروش به حالت داخل بیاد یا به حالت تیزی بیرون باشه، همچین حالتی. الان تو قسمت فاینال آوتپوت بودیم، اگر مت رو بزنیم یه همچین حالتی رو میده بهمون. خب دیلیت رو میزنیم بریم برای افکت های بعدی. شیپ رو هم کاری نداریم، دیلیت میزنیم میریم روی گزینه یه روی این عکس بعدی. مت رو میبندیم تو قسمت نویز اند گرین. اد گرین رو روش دابل کلیک میکنیم. ببینید شما وقتی میخواین یک نویز رو روی ویدیو یا عکستون بندازین از این افکت میتونین استفاده کنین که خیلی خوبه. ببینید یک مقدار من زومش میکنم، اگر عکس شما کیفیت خیلی بالایی داشته باشه، عکستون بزرگ باشه، این مربعی که الان دارین میبینید دیده نمیشه و به صورت خیلی ریزه. خب و شما بعد از زومش بکنین که این مربع رو ببینین. حالا بهتون میگم چطوری کل صفحه رو باید نویز بهش بدین. اول من یک مقدار زوم میکنم که این مربع رو اینجا ببینید. من این قسمت حالا این دایره رو میگیرم، قسمت پونت رو میگیرم و جابجاش میکنم. یک مقدار من اینجا نویز رو زیادش میکنم که شما ببینید دایره رو. میبینید مثلا شما از این مربع میتونید برای خیلی جا استفاده کنید. میخواین نویز بدین، میخواین بلار بدین، مثل شماره ماشین رو مثلا میخواین محوش بکنید، میتونید از این گزینه استفاده بکنید. ولی برای اینکه شما کل صفحتون یه همچین نویزی رو داشته باشین، زوم اوت رو میزنم، میایم تو این قسمت پریویو. اینجا
جا فقط پریویو رو به شما نشون میده، یعنی شما میخواین چه چیزی، چه نویزی رو یا گرینی رو میخواین بندازین روی تصویرتون. مثلا من اینو انتخاب کردم، یا اون قسمت سایز نویزم میخوام چه تعداد باشه، مثلا اگه میخوام نویزم همین باشه میام تو قسمت پریویو و قسمت فاینال آوتپوت رو روش کلیک میکنم، اون برداشته میشه و کل صفحه به همون رنگی، به همون مدلی که اینجا بود من انتخاب کرده بودم توی پریویو تغییر میکنه. یا مثلا دوباره میام توی پریویو میخوام این قسمت سایز نویزمو بزرگتر بکنم، میام دوباره فاینال رو میذارم. هرچند مستقیما میتونید روی تصویر این کارو انجام بدید. خب من همون اول میخوام روی فاینال قرار بدم که کل تصویر رو ببینیم. میام روی فاینال قرارش میدم، اینجا میام یک مقدار سایز رو کمتر میکنم، خب که ما ببینیم تصویرمون هم ببینیم دیگه توی نویز. یک مقدار هم زومش میکنم، اینجا قرار میدم که تمام نویزا رو ببینیم. تو قسمت سافتنس میتونین نرمی نویز رو اینجا کم و زیاد بکنیم. ببینید به این صورت اگه به سمت چپ بیارم عددها رو، تعداد نویزها بیشتر میشه، و به سمت راست بیارم تعداد نویزها درشت‌تر میشه و کمتر میشه. حالا من کم کمترش میکنم اصلا یه همچین حالتی باشه. قسمت aspect ratio رو اگر من زیادش کنم یکم حالت حرکتی میشه نویزمون، که اگه بخواین حالا ویدیو باشه کارتون و حرکتی باشه نویزها، میتونید از این گزینه استفاده بکنید. تو قسمت channel size اگر من کلیک بکنم رد، گرین و بلو داره، میتونید رنگ بر اساس این رنگ هایی که اینجا هست نویزتون رو تغییر بدید. من میام accept رو روی صفر قرار میدم، نویز به این حالت باشه، یک مقدار میخوام نویزها رو کمتر بکنم. خب خوبه. قسمت رد سایز رو اگه من زیاد کنم بر حسب رنگ قرمز میاد نویزها رو اینجا مشخص، واسه من الان ببرمش تا آخر این رنگ قرمز رو میاد کلا از بین میبره. یا مثلا این یکی رو برمیگردونم، میتونم یه ریست هم بزنم، البته نمیخوام ریست بزنم چون بالایی ها حذف میشه. یا مثلا بر حسب گرین میام گرین رو اینجا زیاد میکنم، ببینید گرین رو از بین میبره. یا بلو رو میام زیادش میکنم اینجا و بلو رو از بین میبره، یا برعکس کمترش بخوام بکنی. خب میام قسمت پایین روی کالر زده. کالر بر حسب رنگی که اینجا توی پالت دارین نویزها بر همون هست. پس من ریست رو اینجا میزنم، دوباره رفت روی پریویو، روی فاینال آوتپوت رو دوباره کلیک میکنم، یک مقدار اینجا نویز رو بیشتر میکنم که ما نویز رو داشته باشیم. تو قسمت ساتوریشن و تینت اماونت میتونیم با نویزامون رو یک مقدار تغییر بدیم، و این رنگی که اینجا گذاشته باشه میتونید روش کلیک کنید. مثلا رنگ قرمز رو اگر بدین نویزهای ما بر اساس همون رنگی که توی پالت هست نشون داده میشه. یه زوم اوت میزنم، ببینید نویزها رو ما میتونیم اگه بیشترش کنیم همون رنگای قرمز میاد بیشتر میشه. یا مثلا ما میخوایم نویزهای یه رنگ دیگه، رنگ سبز رو بندازیم روی ویدیو یا عکسمون، یه همچین کاری میتونه انجام بده. روی سفید خودش قرارش میدم. تو قسمت این رو خب میبندم، اینا رو هم میبندم. قسمت اپلیکیشن باز بلندینگ مود داریم. این قسمت بالا ویوینگ مود، شما روی بلندینگ مت هم که قرار گرفته باشین توی ویدیو، مثلا شما یه ویدیویی رو میخواین سیاه‌سفید انجام بده، البته این ویدیو نیست عکسه، میتونید یه همچین حالتی رو باز تنظیماتش رو انجام بدین روی این گزینه باشین. فاینال آوتپوت رو میزنم. تو این قسمت بلندینگ مود هست، روی مالتی پلی قرار میدم کلا حالت صافش میکنه، روی اد قرار بدن حالت نویزش فرق میکنه، روی اسکرین فرق میکنه، روی اورلی هم فرق میکنه که روی همون فیل قرارش میدم. قسمت شادو رو، شادوی نویز رو میتونین کم و زیاد کنین، ببینین حالت تیرگی داره. میتون رو میتونین تغییر بدین، هایلایت روشنایی نویز رو شما میتونید تغییر بدین که مثلا روشن‌تر باشه، تیره‌تر باشه، و مید پوینت رو هم میتونید تغییر بدین. تنظیمات رو باید خودتون انجام بدین، متوجه بشین. انیمیشن، تو قسمت انیمیشن میگه نویزها، یعنی نمیشه انیمیشن اسپید، یعنی سرعت نویزها میخواین توی انیمیشنتون به چه حالت باشه، خب کمتر یا بیشتر باشه. من تیک اینجا رو میزنم، مثلا این قسمت زیادش بکنم یعنی حالت نویزها فرم کنه، سرعت نویزها رو اینجا مشخص میکنه. میبندمش، میریم برای بعدی. بلند ویت اورجینال، اینجا هم امونت رو اگه من زیاد کنم باز حالتش فرم کنه، میخواین روی مالتی پلی بشه یا اسکرین باشه، اینجا دوتا فقط حالت مود بهمون داره. اینجا بلار مت هست، بلارش میکنه، یعنی اون نویزهایی رو که ما داریم همراه با بلار انجامش میده. توی قسمت کالر مچینگ روی RGB میخواین قرار بگیرین، روی هیو میخواین قرار بگیرین کارتون، روی
هر کدوم از اینا که بزنید روی رد یا گرین بلو بر حسب اونا تغییر میکنه و این قسمت تولرانسش رو میتونید تغییر بدین. اینا رو من چون دارم تند میگم میرم چون تمام نویزها تقریبا مثل همه و خودتون باید تمرین میکنید ببینید چه نویزی رو میخواین روی تصویرتون انجام بدین، یا رنگ رو بر حسب رنگ قرمز میخواین انجام بدین. میبینید کلا نویزها با هم فرق میکنه. اینورت هم که توی همه ویدیوها توی همه افکت‌ها بود و میدونین اینورت یعنی برعکسش میکنم، میتونم تیکش رو بردارم. توی این قسمت هم اگر شما یه عکس زیرین داشته باشین، یه عکس 2-3 هر کدوم داشته باشین، میتونین اون رو انتخاب کنین بر حسب اون انجام میشه. رو آلفا باشه بر حسب آلفا، روی بقیه گزینه هم به همین صورت. اد گرین رو من حذف میکنم، میریم برای بعدی. داست اند اسکرچز، یک حالت غبار مانند، محو مانند یا همون نویزی که اینجا داده بهمون میده. تو قسمت ردیوس شما یهو ردیوس رو زیاد نبرین چون یک حالت محوی و بلار میشه، چیزی دیده نمیشه. اصلا روی صفر که قرار گرفته شما میتونی عدد بهش میدین، روی 10 قرارش میدین، حالت محویش اینقدر باشه. یا اگر اینجا محویش رو اومدین زیاد کردین، تریشول رو اگر بیشترش کنین یه جورایی با حالت قلب برای شما برمیگردون. یعنی شما اگه بلار رو زیاد کردین اون قسمت بالا، با تریشولد میتونین تنظیمش بکنین. روش کلیک میکنم و دیلیت رو میزنم. برای بعدی فرکتال نویز. یادتون هست فرکتال نویز توی کدوم یکی از این افکت ها بود؟ فرکتال نویز رو توی ایمرسیو ویدیو بود. اینجا کجاست؟ اینجا ببینید وی آر فرکتال نویز که از اینم توضیح دادم. عزیزانی که اگر افکت ایمرسیو ویدیو رو، افکت وی آر ها رو ندیدین، لینکش رو بالا براتون میذارم که توی این گزینه هم هست. دقیقا همون کاری که توی ایمرسیو و وی آر ها میکنه اینجا هم همونه. فرکتال نویز رو بزنه ببینید اگه دیده باشین یادتون میاد که چی بود. تو قسمت فرکتال تایپ روی بیسیک قرار داره. هر کدوم از اینا رو که روش کلیک بکنین یک حالت های مختلف خودش رو داره. مثلا من روی این یکی میام پایین اوپاسیتی رو یکم کم میکنم که طرح زیری رو ببینم. میبینید طرح زیری به این صورته و شما میتونین حالا فرکتال تایپ رو انتخاب بکنید که هر کدوم از این افکت‌ها که دوست داشته باشی میتونید بندازین روی طرحتون. من روی همون اولی قرار میگیرم. یا مثلا این قسمت طرحتون باز مدلش فرق میکنه که میخوان روی کدوم یکی از اینا قرار بگیره. تو قسمت کنتراست میتونید کنتراست اون طرحتون رو کم و زیاد بکنید، برایتنس روشناییش رو میتونید کم و زیاد بکنید و کامپلیتلی هم باز یه سری تغییرات رو داره. یا این قسمت جهت هم میتونین هم از این جهت عدد بدین، هم خودتون دستی جهت های اون افکتتون رو تغییر بدین. ببینید داره تغییر میکنه که با موشن ساختن هم میتونین همچین کاری رو انجام بدین. تو قسمت بلندینگ مود هم روی مالتیپل قرار بدین این شکل میشه. من اوپاسیتی رو زیادش میکنم و بعد میام اینجا. اگر شما بخواین از بلندینگ مود استفاده کنید اوپاسیتی رو روی 100 بذارین، نه این روی مثلا 20 باشه، چون تغییر رو توی بلندینگ مود ها نمیبینین. روی 100% قرار بدین و الان از بلندینگ مود ها استفاده کنین. حالا زیاد روی این توضیح نمیدم به خاطر که همه اینا رو توی همون افکت های قبلی گفتم. دیلیت رو میزنم میام برای بعدی مچ گرین. روی مچ گرین که کلیک میکنید دوباره یه دونه مربع اینجا به ما داد. من یادم رفت یه نکته در مورد این مربع بهتون بگم. بذارید اول من اینو حذف کنم برم دوباره تو قسمت اد گرین. اینجا یادتونه که زوم کردم گفتم یک حالت پریویو بهمون میده. شما سایز این مربع رو میتونید تغییر بدین. سایز این مربع اینجا قرار گرفته توی پریویو ریجن. این قسمت ویدبهایی داره. ببینید ویدبهایی رو شما میتونید تغییر بدین. هایا نگاه به این صورت. دوباره من زوم اوتش میکنم. شما میتونید اون مربع رو مثلا یه تیکه میخواین داشته باشین اینجا. خب یا همون پلاک ماشین که بهتون گفتم. ببینید شما فقط میخواین این تیکه تغییر بکنه به این صورت. انتخابش میکنم. رنگ این کادر رو هم میتونید تغییر بدین. روش دابل کلیک میکنین، رنگ قرمز رو بزنین، کادر دورتون رنگ قرمز باشه. دوباره مثلا یک مقدار من اینو بیارم داخلتر اینجوری. ببینید فقط این گوشه میخواین حالت نویز داشته باشه، انتخابش میکنیم. یکم نویز رو هم میتونیم بیشتر کنیم. ببینید فقط این تیکه میخواین نویز داشته باشه، از این گزینه هم میتونیم استفاده کنیم. دیلیت رو میذارم میریم برای اونی که داشتیم میگفتیم. مچ گرین رو روش کلیک میکنیم، باز این مربع تشکیل میشه. باز روی قسمت پریویو قرار داریم. ما میتونیم دوباره روی فاینال آوتپوت بیایم که کل تصویر رو داشته باشیم. دوباره میتونیم توی قسمت پریویو این همون گزینه هایی که اونجا داشت اینجا هم داره. اما تفاوتش با قسمت قبلی اینه که شما ویدبه های رو دیگه نمیتونیم بزرگتر کنیم. ببینید سایزش کوچیک‌تر میشه اینجا.
خب یا رنگ رو میتونین رنگ قرمز بهش میدن، رنگی دوست داشته باشین. ریست رو میزنم، دوباره میام روی پریویو، روی فاینال آوتپوت قرار میگیرم. باز اینجا شما اگه دو تا عکس داشته باشید میتونید از گالاکسی دومی هم استفاده بکنید. من قسمت پریویو ریجن رو میبندم، میرم برای قسمت های بعدی. این قسمت رو باز میکنم، من یک مقدار زومش میکنم که شما ببینید اینتنسیتی رو اگر من زیادش کنم یکی حالت نویز به من میده. ببینید نویز ها رو میبینید. یا قسمت بعدی سایز نویز ها رو میتونید کم و زیاد بکنید، سایز نویز ها بیشتر بود. سافتنسش رو میتونید تغییر بدین یا اسپیک ریتیو رو میتونید تغییر بدین. تو قسمت چنل هم باز مثل قبلی رد گرین بلو داره، بر حسب گرین را رد میتونید تغییرش بدین، بر حسب گرین میتونید تغییرش بدین یا بر حسب بلو میتونید تغییرش بدین. ریست رو میزنیم میریم برای بعدی چنل سایز. باز اینجا من یک افکتی بهش بدم، یک مقدار اینجا بیشترش کنم. پرو پریویو هست که من نمیبینم، میارم روی فاینال. اینجا یک مقدار بیشتر میکنم سایز رو و اینم بر حسب رد گرین و بلو سایزش تغییر میکنه. خب اینا رو میبندم. فکر میکنم کالر رو گفت، نه کالر رو نگفتیم. این قسمت ساتوریشن رو باز زوم اوتش بکنم ببینید. قسمت تینت رو میتونیم تغییر بدیم، دوره رنگ داخل این رو میتونیم تغییر بدیم، بر حسب رنگ تغییر بکنه. تو قسمت اپلیکیشن بر حسب مود میتونیم کار بکنیم. شادو رو میتونیم تغییر بدیم، میتون رو میتونیم تغییر بدین، اینجا مود رو میتونیم تغییر بدین. روی مالتی پلی باشه یک حالت سافت بهتون میده، روی اسکرین باشه حالتش فرق میکنه. اینا حالت‌های مختلف نویز هست و این قسمت‌ها رو هم باز شما تغییر بدین حالت مختلف نویز تغییر میکنه. تو قسمت انیمیشن هم سرعت اون نویزها میخواین توی انیمیشن به چه صورت باشه، این رو هم مثل همون اد گرین هست میتونین تمرین بکنین. دیلیت رو میزنم میرم برای بعدی. میدیان رو روش دابل کلیک میکنم، باز ردیوس رو اینجا ما تغییر میدیم، مثل همون داست عمل میکنه. ببینید کلیک میکنم دیلیت رو میزنم، میدیان بعدی رو هم روش کلیک بکنم، باز همون حالت ها رو داره و خب باید دیگه حالا زیاد فرقی نمیکنه. روی نویز دابل کلیک میکنم، نویز رو اینجا داریم، amount of noise، تعداد نویز ها رو اینجا زیاد و کم میتونیم بکنیم. نویز تایپ رو اگه تیکش رو برداریم به این حالت میشه، کلیپینگ اگه تیکش رو برداریم یک حالت متفاوت میشه. مثلا شما میخوان کارتون رو خیلی دیگه نویز داشته باشه، روی 100% هست. دیلیت رو میزنم، نویز آلفا رو روش کلیک میکنم، باز amount رو که میبینین میتونین حالت نویز رو تغییر بدین، یعنی حالت تیره نویز رو میده و به صورت آلفا هست. اسکورد رندوم و یونیفورم نامل مدلاشون با هم فرق میکنه. یا تو قسمت اورجینال آلفا روی اد قرارش بدیم یا روی اسکیل قرارش بدیم کلا مدلاش فرق میکنه. ببینید روی اج قرار بدیم مدلش فرق میکنه، اد روی همون اد خودش قرار میدم. یا این قسمت رو روی کلیپ بذاریم یا روی وارپ بذاریم فرق میکنه. الان روی وارپ بک هست به صورت پیشورد. اینم باز رندوم سید میتونیم باز جهت های اون نویز رو تغییر بدیم که میتونیم باهاش موشن بسازیم. اینم از این قسمت. نویز رو پاک میکنم، یک مقدار زوم اوتش میکنم. قسمت بعدی نویز HLS. قسمت نویز HLS تو قسمت هیو رو اگر من بیارمش به سمت راست و عدد بهش بدم حالت هیو رو میده، میبینید یک حالت سیاه‌سفید داره. کنترل زد رو میزنم، لایتنس هم که حالت روشنایی بود اگر من بیارمش به سمت راست میبینید نویزهای به سمت یعنی حالت روشن میده. و سچوریشن من یک مقدار این رو زیادش میکنم و سچوریشن رو هم اینجا تغییر بدم، حالت حالا اون نویزها فرق میکنه میبینید. و این قسمت هم باز شما جهت نویز رو میتونید تغییر بدین. این قسمت هم میخواین روی اسکوارد باشه یا روی گرین باشه، مدل نویز فرق میکنه. روش کلیک میکنم، دیلیت رو میزنم. گزینه بعدی نویز HLS اوتو، این تقریبا مثل همون بالایی عمل میکنه، کاری باش نداریم. ریموف گرین رو روش دبل کلیک میکنم، باز پریویو داریم، فاینال آوتپوت رو میزنیم، میون تو قسمت پریویو ریجن. اینجا هم باز گفتم اگر رو پریویو قرار گرفته باشیم تنظیمات پریویو رو داره، میتونیم مستطیلمون رو بزرگ کوچیک بکنیم. و حالا میرم دوباره روی فاینال و نویز ریدکشن ستینگ، باز نویز هامون رو اینجا میتونیم داشته باشیم تغییرات رو. میبینید حالتش داره یک حالت بلار میشه. مود رو میتونیم تغییر بدیم، روی اولی قرار میدم. تو قسمت چنل نویز باز بر حسب رد گرین بلو شما میتونین
اون حالت بلار رو تغییر بدید. و گزینه های بعدی رو هم خودتون حتما تست بکنید، امتحان کنید که ببینید چه حالتی بهمون میده. خب دیلیت رو میزنم و میریم برای بعدی. تربیولنت نویز روش دابل کلیک کنم، باز این همون حالت فرکتال نویز رو داره. من اوپاسیتی رو اینجا کم کنم، میتونیم تصویرمون رو ببینیم بر حسب بیسیک باشه یا بر حسب هر کدوم که میتونیم انجام بدیم. کنتراست میتونیم کم و زیاد کنیم، برایتنس رو میتونیم کم و زیاد کنیم، اینجا جهت های نویز رو میتونیم تغییر بدیم. دقیقا مثل فرکتال نویز عمل میکنه. روش دابل کلیک کنم ببینید مثل همون عمل میکنه. این تربولنت نویز هست، این فرکتال نویز هست، میبینید مثل هم تقریبا. خب دیلیت رو میزنم، این یکی دیلیت رو هم میزنیم. اینم از افکت های نویز اند گرین. عزیزانی که میخواین حالت های نویز رو روی ویدیو یا عکستون داشته باشین حتما تمرین بکنید.